اگه پسرم خطایی کرده به این معنا نیست که قراره تکرار اگه بشه. مطمئنین که مشکلی نیست. مطمئنم. در ضمن توصیه میکنم به جای اینکه فقط دنبال مجازات بچه‌ها باشین، گاهی هم سعی کنین بهشون اعتماد کنین. روحیشون اینطوری یکم بهتر میشه. آقا عامر، من متوجه نمیشم چرا اینقدر با خشونت صحبت میکنی؟ در عین حال اینجا موضوع من نیستم، پسرتونه. بهتر فراموش نکنی. منم میگم پیش داوری یه خصلت منفیه، فراموش نکنی. این بچه‌ها جوونن، میتونن یه سری خطاها مرتکب بشن. به جای اینکه اینطوری با بخش انضباطی و تهدید بترسونینشون، یکم حمایتشون کنی. اینطوری نتیجه بهتری میگیری. آقا عامر، اینجا مهد کودک نیست. متخانم بچه نیست. باید بدون هر کاری عاقبتی داره، به خصوص توی این مدرسه. در غیر این صورت نمیتونه دانش آموز ما باشه. شایدم نباید باشه.